تبریز به اون بزرگی یه طبیب نداره که حتما شما باید بری؟ ستارخان حکمش مراده، من باید برم به تبریز. من عاشقتم. بهشون بگید سردار تا عمر دارم کینتو به جون خریدم. آقای ستارخان که باید فکری کرد، برای خودش دولتی شده. آقا ببخشید، خاک بر سرم، خانم گفتن که شما رو راه ندید. یه کارت به جای رسته که برادرتو به خونت راه نمیدی؟ چی خیال کردی تو؟ جواهر دیگه عین جنزده ها شده، چون همه وجودش پر از تنف. اومدم بهت بگم کور خوندی جهانگیر. تو اگه بزرگتری بلد بودی که بعض حالت این نبود. صد متنفرم، صد متنفرم. اسم دختر نیناز قفقازیه. ستارخانو با تندی و تحکم نمیشه به پایتخت آورد. ستارخان و باقرخان باید همراه قواشون تا آخر زمستون تهران باشن. من و خواهرم و سفروف اومدیم بریم پیش ستار. این دختر قفقازیه دلش پیش تو گیر کرده به نظر. جناب رئیس الوزرا میخوان به پاس خدمات و زحمات سالیان دراز شما از شما و سالار تجلیل. از جانب دارالشورا ارسال شده. جهت تجلیل و تکریم دعوتتون کردن پایتخت. از قول من به جناب مخبر السلطنه بگید که ستار هیچ جا نمیره، همین جا میمونه. آمدن ستارخان و باقرخان به تهران، تبریز درست در مسیر خواسته های ما قرار میگیره. ضمن اینکه دولت امپراتوری روسیه و دولت فخیمه بریتانیا متفقا نظر بر این دارن که ستارخان باید تبریز. سیاست مدارا رو سرگرم زد و خورد میکنه. وقتی خوب هم دیگر رو لتو پار کردن، مولود جدیدی رو به بازار سیاست عرضه میکنه که معلوم نیست نطفه ناخلف کدوم اجنبیه. ما امارت شتاباد رو برای باقرخان و یارانش مهیا کردیم و پارک عطابک رو برای ستارخان و قوای مجاهدینش. یعنی هر کدوم یه طرفشه. در نهایت باید به نفع قوای نظامی حکومت خلع سلاح بشه. نه با خشونت. مردم نباید احساس کنن که با یک برنامه از پیش تعیین شده سردار و سالار رو به تهران دعوت کردن. به نظر من موضوع خلع سلاح رو نباید در بدو ورود مطرح کرد. الان مدتی است که از تهران دعوت میکنن برای تجلیل. نامه ای هم روانه کردم خدمت علمای ثلاثه نجف، کسب تکلیف کردم. بهتره بیشتر در این باره مطالعه کنید. ولی نینا دیگه نیروی وفاداری برای ما تلقی نمیشه. باید قبل از اینکه دست به کار خطرناکی بزنه از شرش خلاص شه. نینا همون جاسوسیه که این همه مدت دنبالش میگشت. ما خواستن بریم دارالحکومه برای مذاکره. این مذاکره شما با دولت مرکزیه که اهمیت. اینم از سومین دعوتنامه از جناب عضدالملک نایب السلطنه خطاب به سالار و سردار. فقط خدا میدونه چرا این جماعت اینقدر اصرار دارن ستارخان بیاد تهران؟ برای اینکه راهی تبریز بشی نقش خاطرخواه ایلکا رو بازی کردی. کی میخواست تو رو بکشه؟ سفروف ایلکا. تو رو خدا نرو بمون. نمیتونم بذارم سهراب قربانی شه. میفهمی؟ نینا امینوف اعتراف. شب دامادی ابراهیم قصد ترور نینا رو داشت. کوزه رو شکسته که بتونه تنهو پاره کنه. سفروف لعنت به تو که نتونستی یه مأموریت صادر انجام. همه این کارا رو برای تو کردم. فرار کردم که بیام اینجا تو رو الگار اینجا نجات بدم. جواب نامه علمای نجف رسیده. علمای نجف پاسخ دادن که هیچ منعی برای رفتن به تهران نیست. ما نباید اجازه بدیم سالار و سردار توسط گروهی یا حزب خاصی مصادره بشن. چی کار کردی تو؟ دوست دارم سهراب. پاپوش دوختن، گرفتن، تبعیدم کردن. وقتی برگشتن دیدم عشق هم و صاحب شد. پس بالاخره ستارخان داره میاد تهران. حرف دارم باش. باید زود از اینجا بریم. تو دست اولگا رو بگیر. من خودم میبرم تو میشه نینا. تو؟ این طبیب ستارخانه. فرار کردم. یکی از سالداتا رو زدم. ما یکی از اونا رو زدیم. وقتش حمله کنیم قربان جون. نمونه خوبیه. دولت مرکزی مخالف هر جنگی. ولی تو مأموریت مهمی داری. کارو تمام کن. قفقازی کارو تمام کن. مامان. اولگا سهراب چی کار کردی؟ من باورم نمیشه. تا آخر عمرم بهت مدیونم سهراب. هنوز دلت با جواهره؟ نمیدونم. از کجا میای؟ تبریز. فقط همین جای اتاق خالی مونده. همه از اطراف اومدن واسه دیدن ستارخان. آهای ستارخان چی کار میکنی؟ ما کی هستید خانم؟ اومدم بهت بگم ازت نمیگذرم. جواهر تو خجالت نمیکشی؟ الحمدلله که از قبل سردار معشوقه خوبی نصیبت شد. جواهر ازت متنفرم سهراب. تو رو واقعا به جرم عاشقی آوردن اینجا. تو این ملک بدترین جرم عاشقی. برادرم دلبسته ای اون دختر بود، منم نمیدونم. وقتی چشم باز کردم دیدم اینجا. نمیدونم چی به سر زن و بچه‌ام آورده.
بذارید صدای نجف قطع شه. همین امشب سفروفو تو کنسولگری دیدم، قسم خورد به قصد تیرشو خطا زده، نمیخواسته تو رو بزنه. بس کن ایلگو، من دوستش دارم لینا، مطمئنم نمیخواسته به صدمه‌ای بزنه. تو تا کی میخوای شبیه دخترای احساسی و احمق رفتار کنی؟ دو نفر دیگرم دادم، میرزا علی محمد خان تربیت رئیس مخزن با سید عبدالرزاق بیک. شهر به هم ریخته، این بار اعتدالیون زدن. چه خبر شده اینجور اینا افتادن به جون هم؟ فعلا تمام جناها تو مجلس از ستارخان و باقرخان تجلیل کردن و لقب سردار ملی و سالار ملی به تصویب وکلای داروشورا رسید. مجلس پیشنهاد خلصه‌دار رو به سالار و سردار داده، اجالتاً ستارخان قبول کرده. یا بالکل از ذهنت خارجش کن یا برگم اجازه بده اونم برگم. از اینجا ببریم بیرون، این ناخوشه، داره میمیره، احتیاج به دوا و درمون داره. سردار، یه گروه از مجاهدین جمع شدن، میخوان با شما حرف بزنن. خیلی اوغلان. خدا قوت سردار. مطلبی رو می‌خواستم خدمتتون عرض کنم. راحت باش یونس جان. نوبه قبل قول داده بودید که تجدید نظر می‌کنید. گفتید اجازه نمیدید سلاح از ما بگیرن. سردار، سلاح و اونا دست ما ندادن که از ما بگیرن. شایعه شده می‌خوان تفنگ از مجاهدین بگیرن، بعدم همه‌شون رو حبس کنن. بوی درگیری میاد سردار. درست میگه سردار، منم به هر حال شک و گمانهایی شنیدم. من برای حفظ امنیت به اونها وعده دادم، اگر امنیت نباشه وعده هم نیست. اگر امنیت مجاهدین به خطر بیفته، من زیر بار خلع سلاح هم نمیرم. قربان، حالش خیلی بده، صبح تا شبم داره ناله میکنه. خوبه که یاد ماه گل کردی. ماه گل فقط دختر تو نبود، دختر منم بود. همین که اومدی عروس تو بهش نشون بدی خوبه. جواهر، شما داری اشتباه میکنی، نیازی به توضیح نیست. همه چیز هم روشن هم واضح، دخلی هم به جواهر نداره. اما دوست دارم بگم سهراب همیشه اولش سهرابه، بعد کم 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 میشه ضحاک ماردوش. طبیب سهراب خودخواه تر از اونه که بخواد برای بچت پدری کنه.
جواهر هنوز منو به خاطر مرگ ماهگل سرزنش میکنه. دلم براش میسوزه. به خاطر رفتار جواهر متاسفم. اون یه دختر داشت، منم یه دختر دارم، درکش میکنم. یادت نره منم یه دختر داشتم، منم که باید درک بشم. پدرها تحملشون بیشتره. واقعا؟ آبیز عبدالله، هیچ وقت فکر نمی کردم ته قصه من اینطوری باشه، توی همچین جایی. عاشق که شدم خودمو توی یه عمارت زیبا می دیدم با 7 تا بچه قد و نیم. آروم بگیر بسرم. آبیز عبدالله، خدا رو چی دیدی؟ شاید شما تونستی جون سالم از اینجا به در ببری. رفتی بیرون، بگو من توی آخ که کاش سهرا پیشم بود. تو مریضی ها همه دوا درمون من با سهرا بود. اونم طبیبه؟ بله، طبیب خوبی هم هست، شاگرد میرزای حکیمه، میرزا عبدالله حکیم. چی گفتی؟ میرزا عبدالله حکیم؟ تو دیدیش؟ بله زیاد، با بزرگون رفت آمد داشت. سهراب مثل پسرش بود، از نوجوانی بزرگش کرده. چرا از نوجوانی؟ چون طفلکی سهراب یتیم بزرگ شد. تا 15 سالگی توی تبریز با یه پیرزن پیرمرد زندگی میکرد. بعد فوت پیرمرده، پیرزنه دیگه نمیتونست ازش نگهداری کنه، فرستادش تهران پیش میرزا عبدالله حکیم. بعد چند سال خود پیرزنه هم مرد، دیگه میرزای حکیم شد همه چیه سهراب، براش کم نذاشت. بهش طبابت یاد داد، براش حجره گرفت، یادداری براش زن گرفت که خواهر من باشه. میرزا همه کار واسه سهراب کرد. بیشتر بگو، بیشتر از میرزای حکیم بگو. همین، یادمه که وزیر کابینه اتابکم بوده. وزیر تجارت نبود؟ چرا؟ مخزوم شد؟ بله. تبعیدش کردن؟ به فرانسه. سه سال وقتی برگشت دید برادرش زن گرفته، صاحب فرزند شده، اسمشو گذاشته سهراب. به جای چشم روشنیه بچه یه تازه به دنیا آمده، کمر به محو برادر بست. قابیل این بار بازم حابیلو کشت، اما جسمشو نه، روحشو کشت. اسمش میرزا کاظم بود. بعد از برگشتن از تبعید به ظاهر سعی کرد که وارد سیاست نشه، اما این ظاهر بود. بعد شروع کرد که از اسم برادرش سوء استفاده بکنه، از شغل اون، از کار اون، و توی گوشه دیگه این پای تخت هزار تو شد میرزا عبدالله حکیم، معروف به میرزای حکیم. چی به سر زن بچه من آورد خدا عالمه.
میرزا، یعنی شما؟ میرزای واقعی منم، پدر سهراب. پدر سهراب که هنوز زنده است و نفس میکشه. تو میرزا برخیری تاب دارم، نمیتونم باور کنم، دارم خواب میبینم. نه باور کن که این یه واقعیته. میدونستم که این راز مخفی نمیمونه. تو فرشته نجات منی پسرم. قربان چی شده؟ اون زندانی مریسال چاله درویشا. خب حالش بدتر شده، میگن داره میمیره. بندازیدش بیرون، جنازش روی دستتون میمونه، براتون دردسر میشه. ببرید در خونش ولش کنید، اگر مرد نظمیه نباید گردن بگیره. چشم قربان. آش شوربه آوردم براتون. چه بلایی سرتون آوردن؟ شما این آشو بخورید، من برم طبیب صدا بزنم، میرم پی میرزا یکیم. نه نمیخواست سراغ اون بری. پدرم کجاست؟ پدرتون چیز رفتن ییلاق. آقا چند وقت رفته ییلاق؟ مینا خانم کجاست؟ ایشون هم با خودشون بردن. تو چرا تنهایی؟ بقیه خدمه کجا؟ همه رفتن آقا. آقا تو رو خدا به خودتون فشار نیارین، من میرم پی میرزا. نه گفتم نمیخواد بری سراغو. باشه چشم اصلا میرم آقا سهراب رو پیدا میکنم. سهراب؟ بله آقا. مگه برگشته؟ بله آقا، با ستار خان و باقل خان اومدن، همشون اومدن تهرون. ببین هر جور شده برو پیداش کن. چشم. بیار ببینمش. چشم.
یه قاشق از این بخورید. آقا تو رو خدا تحمل کنید، جلدی برمیگردم. آقا سهراب. آه مشرحیم، چرا اینقدر پریشونی؟ چی شده؟ آقا سهراب دستم به دامنت، جهانگیر خان و ناقافل رو بردن گذاشتن دم در خونه، در زدن و رفتن، از زنش هم اینطوری داره خون میاد، منم نمیدونم چی کار کنم. کمکم کنید آقا، کمک کنید. آزادش کردن؟ بله آقا. مثل همیشه گرد و خاک کردم، ولی خب این بار یکم بیشتر. یه لیوان آب جوش لطفا. چشم آقا. چرا زل زده به من اینجوری؟ همینجوری دلم خیلی برات تنگ شده بود. باهات حرف دارم، فکر نمی کردم با ستار خان برگشتی تهران. اصلا فکر نمی کردم یه بار دیگه بتونم ببینم. خب حرف نزن زیادی اصلا برای خوب نیست. پس چه شد این آب جوش؟ سینم میسوزه. بفرمایید آقا انگار آهن داغ. این دارو رو بگیر. بله آروم باید اینو توی این آب حل بکنی. چشم آقا. ببین من اینجا وسیله زیادی ندارم، باید برم میرزا رو بیارم. نه سهراب، فقط خودت، نمیخواد سراغ اون بری. سهراب نظر زیاد معطل بشم، باهات خیلی حرف دارم. اون میدم زود برگردم، خودت فشار بیار. سخنرانی ستارخان خیلی تون بود، پایتخت رو به هم ریخته. مردم مدام از ستارخان میگن، از حرفاش. رسماً ترور بهبهانی رو محکوم کرده، از مواضع بهبهانی دفاع کرده، از اصل دوم قانون اساسی دفاع کرده، به دنبال محاکمه قاتلین اون سیده. همه ی حرفا و کنایه‌هاش هم خطاب به ماست. اهمیتی نداره، شوری آمد و رفت. شوری که شیدایی کند. ستارخان خطر بزرگی برای ما شده، برای اهداف لوژ. از مواضع آخوند خراسانی هم دفاع کرده، آخوند قدرتمندش کرده. قدرتش به تفنگشه. اگر ستارخان و مجاهدین رو، حتی باقرخان رو خل اصلاح کنیم، میشه مغلوبشون کرد. آقایون، امروز ستارخان و باقرخان بین مردم محبوبیت بالایی دارن، و یادتون باشه کسانی بین مردم محبوبن که مردم خودشون اونا رو بزرگ کرده باشن. ستار رو خیلی بزرگ کردی جناب فروغی. بزرگ هست جناب اردشیر خان، از عهده من و شما هم خارجه. ستار خان یک ایران میشناسن، ترک و فارس هم نداره آقا، هواداری فارسش هم که کم نیستن. بنابراین مشکل میشه خل اصلاح کرد. با وجود اینکه دولت انگلیس و دولت امپراتوری روسیه در خصوص خل اصلاح مجاهدین اتفاق نظر دارن، ولی باید احتیاط کرد. نباید این انبار پر از باروت رو به یک بار آتش زد. تکلیف ما مشخصه، همون سخنرانی آتشین فرصت خوبیه برای تصفیه حساب با ستار. بینشون اختلاف هست، من خبر دارم. بسیاری از تفنگچی ها مخالف این هستن که خل اصلاح اعلام بشه.
میشه کارشون رو یک سره کرد اگر مجاهدین مخالفتشون رو اعلام کنن. چطوری؟ چطوری تا فرمانده چیزی نگفته مجاهدین حرفی میزنن؟ از اون جایی که اگر مجاهدین بفهمن این خلع سلاح فقط مربوط به تفنگچی یا آذربایجانه، چنان نشکری به پا میشه که دیگه نمیشه جلودارش بود. حتی از فرماندهشون هم کاری ساخته نیست. باید تفنگچی رو روبروی فرمانده قرار داد. آقایون، به نظر میاد که دارین یه مقدار تندروی میکنید. ستارخان فعلا که اعتراضی نکرده، تنها اعتراضش هم به ترور آیت الله بهبهانی بوده. در مورد خلع سلام گفته اگر مسیر امنیت پایتخت و کشور باشه قبول داره. خب وقتی خودش یه همچین حرفی میزنه چرا باید از یه مسیر دیگه اقدام کرد؟ چرا خشونت؟ این صورت مسئله است جناب مصطفی الممالک. من ستارخانو بهتر از شما میشناسم، باهاش زندگی کردم. زیاد خوشبین نیستم که این سردار تن به خلع سلاح بده. به علاوه از چی هراس دارین؟ ما حمایت دولت انگلیس رو داریم. این حمایت جبهه ستارخانو تضعیف میکنه. آقایون، اینجا میدان جنگ نیست، اینجا تهرانه. من فکر میکنم باید یک فرصتی تعیین بشه. قبل از ابلاغ فرصت باید با سردار و سالار مذاکره نهایی صورت بگیره. نباید بیگدار به آب زد. من به عنوان رئیس الوزراء اجازه نمیدم امنیت پایتخت متزلزل بشه. امنیت پایتخت رو من تأمین میکنم. من حمایت میکنم که شما میتونید تأمین کنید. اول مذاکره، بعد خشونت. یه پرم خون ترتیبی میدم که سفیر کبیر دولت آلمان بارون کوات و سفیر دولت عثمانی به نیابت از دولت مشروطه برای مذاکره به دیدن ستارخان برن. جناب اجلال، تشریف آورید. خوش آمدید. جناب سردار، اجازه بدید قبل از هر تصمیمی پیغام وزیر جنگ محترم دولت مشروطه رو خدمتتون عرض کنم. و اجازه بدید فقط به نکات مهمش اشاره کنم. مکتوب پیغام رو هم رسما خودم تقدیمتون میکنم. وزیر محترم جنگ ضمن رساندن سلام زیاد از شما خواستن که با دولت در نیفتید. خاطر نشان کردن شما توان مقاومت ندارید و اگر قصد مقاومت دارید از شما میپرسم با چی؟ با کدام تجهیزات؟ کدام توپخانه؟ شما باید به خواسته دولت توجه کنید تا گرفتار نشید. جناب سردار مهی که با شما عهد و خوبت بسته الان پناهنده شده به سفارت عثمانی. اون زرقام هم که همراهش بود فرار کرده. شما بزرگ مجاهدین هستید، با کمال مهربانی این کار را انجام بدید. وزیر جنگ حق دارن. اگه نظر منو بخواید نباید در نظر مجلسی که لقب سردار و سالار ملی رو به شما اعطا کرد متمرد جلوه کنید. درست آقایون، ما هم به خاطر حفظ امنیت حرف مجلس رو قبول کردیم، ولی شما هم به ما حق بدید. مجاهدین مطالباتی دارند که باید برآورده بشه. از جانب ما خدمت جناب مصطفی الممالک اعلام کنید که ما دو شرط داریم. چه شروطی؟ شرط اول این که قیمت اسلحه ها واقعی نیست، باید قیمت واقعی اونا رو پرداخت بکنن. و شرط دیگه این که تمام حقوق و مستمری پرداخت نشده مجاهدین باید پرداخت بشه. این شروط رو خدمت جناب مصطفی الممالک اعلام کنید. سلام زیادم برسانید. عالیه، این درسته. خوشحالم دارم به نتیجه میرسم. اینطوری جلوی خون و خونریزی هم گرفته میشه. فقط یه نکته هست آقایون، و اون که مهلت مقرر 2 روزه.
من تمام شرایط این آقایون رو میپذیرم به شرط اینکه ظرف 48 ساعت آینده عملیات خلع سلاح تموم شده باشه. بله، پس ما اینجا کارمون تمومه، اون مرخص میشیم. جناب وزیر مختار، خدا مشرف فرمودید. حضرت اشرف، تلفن با شما کار دارن. از باغ اشتتا با آقایون مشایعت کن. به روی چشم. جناب رئیس الوزراء، احوال شما جناب سالار ملی؟ میخواستم البته به تشکر مجاهدین رو خدمتون اعلام بکنم. خوشحالیم که شما در این قائل مجاهدین رو همراهی کردیم. بزرگوارید. در حقیقت بنده میخواستم موافقت دولت مشروطه رو با شرایط شما اعلام کنم. درخواست شما پذیرفته میشه. البته ما امیدواریم که شما هم ضرب العجل دولت رو پذیرفته باشید و ظرف 48 ساعت آینده این قائله رو ختم به خیر کنید. بله حتما جناب رئیس الوزراء، ما تمام تلاشمون رو خواهیم کرد. بنده نامه تشکر دولت و خودم رو از مجاهدت ها و همکاری های جناب عالی، جناب سردار ملی و قواتون تا یک ساعت دیگه خدمتون ارسال میکنم. خیلی ممنونم. خدا نگهدار. خداحافظ. چای دبش خدمت آقا. دست شما درد نکنه. آقا نمیدونی چقدر دلتنگتون بودیم. این امارت بدون شما صفا نداشت. تفلکی شیون عکس شما رو قایمکی گذاشته بود تو اتاقمون. نمیدونید اگه بدونه چقدر خوشحال میشه. راستی شیون خانم کجاست؟ هنوز مزه غذاهاش زیر زبونمه. بنده نوازی میکنید آقا. او اینقدر داریم از شیون بهتر غذا درست میکنن که ببخشید آقا من باید برم. چرا آمدید؟ سلام. پرسیدم چرا آمدید طبیب؟ جهانگیر حالش بده. شما از کجا میدونین؟ آزادش کردن. انگار حتی نمیخواستن که جسدش روی دستشون باقی بمونه. پس بالاخره پیدا شد. پدرم ارث و میراث کافی برای جهان گذاشته. امارت رفیع الملک سهم جهانگیره. من از مریضی جهانگیر صحبت میکنم، شما از ارث و میراثی که پدرتون برای جهانگیر گذاشته؟ نگران نباش طبیب، جهان از بچگی دردونه و لوس بود، خوب میشه. به هر حال وظیفه داشتم خواهری رو از بیماری برادرش آگاه کنم، اما اشتباه کردم. لازم نیست شما براش خواهری کنید، خودم براش برادری میکنم. بیچاره جهانگیر، بیچاره ما.
در ضمن بابت فوت پدرتونم بهتون تسلیت میگم. شب خوش. از تو به گردن منه که حتما باید بهت بگم. جهان جان تو الان طبعت خیلی بگم میخوام با برادرم تنها صحبت کنم. کجایی تو؟ چرا انقدر دیر کردی؟ دفترها رو باز کردن، های منتظرتن. بجو. که امروز شما می کنید ایجاد صلح و امنیت در کشور. افتخار می کنم که تفنگداران شجاع آذربایجان داوطلب شدند برای یک کار بزرگ ملی. الله سیزی ساخلاسه. Come on!
واسه تفنگای ستیز قیمت تعیین نکردم. من تفنگامون رو بگیرم قتلمون کنن. من تفنگمو تحویل نمیدم. شلیک نکنید. داخل شلیک نکنید. بیشرف شلیک. جناب شهاب الدوله، بنده یکانی هستم، از باغ اتابک تماس میگیرم. اینجا بلوایی شده آقا. بله تیراندازی شده. ازتون میخوام کاری کنید دولت یک ساعت دست نگه داره. باور بفرمایید قضیه داشت مسالمت آمیز تموم میشد. من خودم همه چیو درستش میکنم. شما فقط یک ساعت به ما مهلت بدید. الو الو، خط تلفن رو قطع کردم. دیگه امکان تماس با بیرون امارت رو نداریم. شهاب و دولم سربالا جواب میداد. اینا یه بازی سردار. کی تیر هوایی در کرد؟ پرسیدم، گفتن جمیل نامی بوده. ما بین تفنگچی ها جمیل نداریم. داریم؟ نه نداریم. منم تالا اسمشو نشنیده بودم. سردار، به نظر میرسه همه چی از پیش تعیین شده است. از بیرون باغ ما رو به توپ بستن. دارن شلیک میکنن. باقر خان کجاست؟ اون بیرونن. بگو بیا پیش من زود. بله سر. بازی خوردیم اجرار. این یک توته هست. بی شرفا. توف این روزگار. سالار جان توته کردن. میگن دوتا برادر بودن به نام جمیل و جمال، با سفیر عثمانی وارد باغ شدن. یواشکی خودشون رو جز تفنگچی‌های شما جا زدن. به تفنگچی‌های شما گفتن جز قشون منن. الانم قیبشون زده. این قاعده رو به راه انداختن و زدن به چاک. خدا به دادشون برسه اگه ستار پیداشون بکنه. دستور صادر شده. نهایتا تا یک ساعت دیگه امارت رو میگیریم. فقط امیدوارم زودتر تسلیم بشه. بیا تو. سلام قربان. ماموریت انجام شد قربان. این دو نفر کارشون رو درست انجام دادن. بهشون قول سله دادم. میگم ترتیبشو بدن. فقط یه جایی خودتون رو گم و گور کنید. به این زودی هم سمت تهران پیداتون نشه. بله قربان. برو چشم. مرخصید. بس کن به مجلس. ترفتید نده. بریم این طرف با. خوبه. ما بریم پشت با. بهتره از هم دور باشیم. سردار. ها. نینا رو زدن. داره ازش خون میره. آیلار بردش داخل. وای. پس سهراب کجاست؟ رفته پی دارو. خبر نداری چی شده؟ ما وقت نداریم. گداخ.
سردار. دارم میرم. نه دخترم، نه حالت خوب میشه. پس سهراب کجاست؟ سردار، الان ازم راضی؟ معلومه که ازت راضی هستم دختر. تحمل کن عزیزم، تحمل کن، تو دختر قوی هستی. مدیون؟ نه اینطور نیست، ما به تو مدیون هستیم. نینای عزیز، نینای تبریز، قوی باش دخترم، تو خوب میشی، الان طبیب از راه میرسه. اینا رو آسیاب کن، بهش بده بخوره. چی بود؟ توپ انداختن نگار. صاحب، بار که اتابکو به توپ بستن، قوای دولتی همه نیروهای ستارخان و قلقم کردن. یا خدا، اینا خیلی پیش از موعد حمله کردن، قرار بود 48 ساعت وقت بدن. خدا عقلشون بده، من نمیفهمم چرا اینجوری میکنن. ای بابا، شما داروها رو نگه دارین، بعدن خودم میام ازتون میگیرم. سرکو کجا؟ من باید برم، میرزا رفیقام دارن کشته میشن. خطرناک، اونجا جایید ما نیست. ستارخانو نمیتونم تنها بذارم. رحم ندارن، من اجازه نمی... من باید برم. میرزا، خواهش میکنم ازتون، اجازه بدید، خواهش میکنم.